عمر یار وفادار رسول است، عمر داماد زهرای بتول است، عمر مقبول شاه ذوالجلال است، عمر محبوب اصحاب است و آل است، عمر محبوب اصحاب است و آل است. عمر را جاه و عزت بندگی بود، ره قرب خدا با سجده پیمود. عمر منصور از سوی خدا بود، عمر بر اهل ایمان مقتدا بود، عمر بر اهل ایمان مقتدا بود. عمر خم کرد بازوی ستم را، سر شاهان تازی و عجم را. عمر پاکیزه از کبر و ریا بود، بساطش خاک بود آب و ریا بود، بساطش خاک بود آب و ریا بود. عمر با عدل گیتی را بیاراست، عمر الگوی زهد و عدل و تقواست. عمر شام غریبان را سحر کرد، یتیمان را نوازش چون پدر کرد. عمر را اهل ایمان می ستایند، محبش جمله مردان خدایند. عمر را دوست دارد هر مسلمان که آگاه است از معنای قرآن، که آگاه است از معنای قرآن. عمر محبوب رومی است و عطار، نباشد دشمن او جز تبهکار. عمر محبوب سعدی است و خیام، همیشه دشمنش خوار است و ناکام.